ما در دنیا گناه میکنیم، تلاش میکنیم کس نبینه. از پدر پوت، از مادر پوت، از خواهر پوت، از همسر پوت. در داخل خانه که کس نبینه دروازه را هم بسته میکنیم. با رمزی که داخل موبایل ما داره پنهانش کردیم، با رمزی که داخل کامپیوتر ما داره پنهانش کردیم. ولی میدانیم که یک روزی هست که کل اسرار پوشیده ما ظاهر می شود. یوم تبلی السرائر، روزی که ظاهر می شود تمام اشیای مخفی، روزی که پرده از اسرار خلایق الله بر می دارد. اگر پرده از دم گناهان ما برداشته شود چقدر رسوا میشم در این دنیا. اگر پرده را خدا از دم گناهان شما بردارد چقدر رسوا میشید. عزیزان من، این را به یقین بدانید که در روز قیامت نه تنها به پیش پدر، نه تنها پیش مادر،